سلام، به فراخبر خوش آمدید. در این برنامه حمله بالای معدنچیان در ولایت بغلان، کار گروه‌های تکفیری برای ایجاد شکاف‌های مذهبی. حقایق پشت پرده رویداد طالع و برفک چیست؟ شما مردم از دین بیگانه هستین، شما مسلمانی نیستین، کشتن شما جایز است. بعدش همه ما رو تیرباران کردن. وحشت بازدید کننده ها از مجسمه های رؤسای جمهور امریکا. معاون دوم ریاست اجرایی حمله بالای معدنچیان در ولایت بغلان را به گروه‌های تکفیری پیوند می‌دهد. این حمله در ولسوالی طالع و برفک ولایت بغلان زمان صورت می‌گیرد که معدنچیان از ولایت بغلان به ولایت بامیان می‌رفتند و در ولسوالی طالع و برفک به چنگ هراس افغانان می‌افتند. هرچند در مورد هویت مهاجمان اطلاعات دقیق در دست نیست، اما یکی از زخمیانی که از تیرباران تفنگداران نقاب‌پوش زنده مانده است می‌گوید که مهاجمان آنان را از بهر مذهبشان تیرباران کردند. اما چرا این مهاجمان مذهب را در محور حمله ایشان قرار دادند؟ برای بحث بیشتر در این باره نجیب الله دانش، معاون سخنگوی وزارت داخله، صادقی زاده نیلی، نماینده مردم دایکندی در مجلس و عظیم محسنی، نماینده مردم بغلان در مجلس نمایندگان اینجا با من حضور دارند. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای دانش، شما نخواست یک مقدار وضاحت بیشتر در مورد چگونگی حمله ولسوالی طالع و برفک به بیننده ها ارائه کنید. این حمله چگونه صورت گرفته و دقیق در کجا اتفاق افتاده است؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام به شما و به بینندگان و به مهمانان گرامی و تسلیت داریم به خانواده شهدا. دقیق در دیروز، چاشت دیروز، دو فرد مسلح که گفته میشه اینا موتورسیکل داشتن، البته تعدادی از برادرای ما را که در یک معدن کار میکردن و هنگام بازگشت به طرف خانه پیشروی از اینا را میگیرن، در گام نخست دریور واسطه را به شهادت میرسانند و به تعقیبش اینها را در یک جای دیگه کنار میبرن و بالایشان تیراندازی میکنن. متاسفانه 8 نفر شهید است، 4 نفر مجروح و 2 نفر هم نجات پیدا کرد. کشته شده ها کیا هستند؟ همگیش افراد ملکی، همگی افرادی که اینا در یک معدن کار میکردن و خسته و مانده به طرف خانه هایشون. در کدام معدن کار میکردند؟ آیا استخراج از این معدن قانونی بوده و یا نه؟ طبعا که معادنی که در اون ساحه کار میکنن معادنی است که از سالها به این طرف در اونجا کارگران مصروف کار هستند. این چیزی غیر قانونی هستند. ما چیزی را که برای ما گزارش دادن اینا 2 نفر هستن. یکیش مجهز بوده با اسلحه کلاشینکوف و یکی هم تفنگچه داشته. هنوز مشخص نیست که اینا هویتشون که اینا مربوط کدام گروه تروریستی هستن، اما چیزی را که ما از گذشته در این ساحه داشتیم یک گروه تروریستی در اینجا فعالیت داشت و به احتمال قوی که 2 نفر هم وابسته به گروه تروریستی هستند. و رویداد در کجا اتفاق افتاده؟ در زیر سایه حکومت افغانستان و بیرون از حوزه اداره دولت افغانستان؟ متاسفانه ای در مرز بین بغلان، این طالع و برفک و ولسوالی است که اینا میخواستین به طرف خانهشون برند و بامیان. و این ساحه در اداره دولت افغانستان است؟ طبعا این ساحه زیر پوشش امنیتی ما است، اما یگان وقت به شکل دزدانه در اینجا خطر حمله و خطر همچون حادثات پیش بینی شده. آقای محسنی، شما در مورد این حمله چی میدونین؟ عاملان این حمله کیا هستند و این رویداد چرا اتفاق افتاده؟ حقایق پس پرده این حمله در واقع چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما تمام بیننده های عزیز. خب همین قسمی که دکتر صاحب گفتن، 2 موتورسیکل سوار که اینا میان بالاخره کارگرا را پایان میکنن، دریور را به شهادت میرسانن و بالای از یا فیر میکنن و 7 نفر شهید میشه و باز 1 نفر از زخمی ها پسان او هم شهید میشه که تعداد 3 نفر زخمی است و 5 نفر هم فرار میکنن از پیش از یا. و ای کسانی که فرار کردن اینا گپشان می است که اینا نقاب سیاه در روشان کشکردگی بود و در ساحه تنگی اناردره که مابین سرحد ولسوالی طالع و برفک و او طرف هم که البته مرزی بغلان و بامیان است و اینا را به شهادت می رسانند. خب معلوم است که همیشه تروریست ها می خواهند که به خاطر که نشان بتن برای مبادرانشان که ما میتونیم که چنین حادثات را به وجود بیاریم، حتما یا امتیاز میگیرن
حرکاتشان. آقای محسین، شما نماینده مجلس هستید. در ولسوالی تالا و برفک کدام گروه های هراس افغان در واقع فعال هستند و فعالیت دارند؟ خب متاسفانه که ولسوالی تالا و برفک واقعا حکومت بسیار نادیده گرفته، به خاطر از اینکه در مرحله اولی که قندوز سقوط کرد، تعداد طالبایی که در ولسوالی تالا و برفک یا فعالیت داشتند بسیار به راحتی آمدن ولسوالی تالا و برفک گرفتن، تصرف کردن. تعداد 2 اراده آنوی و تقریبا 6 اراده رنجر و 10 میل سلاح اینا را طالبا با خود بردن و پس دوباره توسط خود مردم محل اینا حرکت کردن، قیام کردن، دوباره این ساحه را قماندانی ولسوالی را از پیش طالبا دوباره یا پس گرفتن و مردم تالا و برفک در این قسمت چندین بار پیشنهاد کردند که قماندان امنیه که قبلا در همون سقوط در اونجا بود و اینا به نحوی به گفته های مردم تالا و برفک اینا با طالبان در تماس بودن، در ارتباط بودن و تا به حال هم همون قماندان ولسوالی در اونجا کی است؟ فعالیت میکنه که به نام محمد دین میگه که اونجا فعلا هم قماندان ولسوالی است. عملا حضور داره در ولسوالی تالا و برفک، به دفتر کارش میره همه روزه؟ عملا حضور داره، به دفتر کارش میره و در این قسمت کم توجهی به این شده که از طرف مردم آمده پیشنهاد شده که باید یک قماندان جدید باید در اونجا می آمد و کمبودات پلیس در ولسوالی تالا و برفک باید بیشتر تقویه میشد یا باید در خدمت از یا چی از لحاظ تجهیزات، چی از لحاظ مهمات، پرسونل یا مشکلات داشتن و ایره ما که مسئولین ولایت در رخصتی های قبل که ما رخصتی های تابستانی در بغلان رفتیم میره شریک ساختیم و مشکلات تشکیلاتی حتی دارن. تقریبا 50% تشکیلاتی پلیسی تالا و برفک به طور خدمتی یا در خود تالا و برفک است یا با تعداد وکیل صاحباست. پس در ولسوالی تالا و برفک بیشتر حضور و فعالیت طالبان محسوس است. اما برخی ها این حمله را نسبت میتن به گروه های داعش، مشخصتر به گروه های تکفیری. این گروه های تکفیری کدام گروه ها هستند و آیا داعش در ولسوالی تالا و برفک واقعا وجود دارد؟ خب ما فکر میکنم که تا هنوز خب معلوماتی را که ما از طریق مردم گرفتیم در اوجه قبلا به نام داعش کدام گروه در اوجه فعالیت هم نداشت و تازه اینا که پیدا شدن ما فکر میکنم حتما اینمی تعداد بسیار محدودی هستند که در اوجه دست به چنین فعالیتی زدن. حتی از قول مردم من میگم که تعداد شهدای را هم که اینا انتقال دادن و تعدادی که فرار کردن این طالبایی که در تالا و برفک بوده اینا گویایی که اونا را کمک کردن که همین تعداد زخمیان و شهدا را انتقال دادن یا تونستن که انتقال بدن. خیلی ممنون. آقای نیلی، هدف این حمله را شما چگونه میبینین؟ چرا باید این افراد به گفته خودشان از بحر مذهبشان مورد حمله قرار بگیرند، تیرباران شوند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و مهمانان شما و بینندگان برنامه شما. تشکر میکنم. اولا تسلیت عرض میکنم برای خانواده شهدا و آرزوی صحت سلامتی دارم برای مجروحین این حادثه. حادثه بسیار غم انگیز و دردناک است. تنها این اتفاق بار اول نیست متاسفانه، هرچند گاهی ما شما شاهد یک همچین اتفاقاتی هستیم، اما اون چیزی که حادثه را متفاوت با حوادث دیگر میکنه با یک شعار و با یک رویکردی با شعار مذهبی هست. من به این باور هستم که کشورهایی هست در دنیای امروزی که انسجام و وحدت مردم افغانستان برایش غیر قابل تحمله. کدام کشورها؟ کشورهایی که به بهانه‌های مختلف داخل کشور ما و شما تروریست‌ها را حمایت کرده، پشتیبانی کرده. اما فکر منم جنگایی که در خاورمیانه جریان داره و جنگایی که در مرزهای ما و شما جریان داره و کشوری که هرگز راحتی و آسایش و قوت مردم ما و شما را نمیخواه و از مرز از او بارها و دهها و صدها و هزاران تروریست داخل کشور ما و شما میشه. اینا دنبال عزیز که افغانستان و مردمش منسجم و متفق نبوده باشه. حالا چرا از بحر مذهب اینا مورد حمله قرار گرفتن؟ در واقع با کشتن این افراد یا پیروان مذهب خاص مهاجمان چی میخوان به چی هدف برسند؟ خب برمیگرده به این نقطه که شما اگر ببینید دو تا مذهبی که در افغانستان با هم مثل برادروار زندگی میکنه، مذهب حنفی و مذهب جعفری، اتفاق و انسجام نمازی برای امازی مردم غیر قابل تحمله. با استفاده از این روش میخواد اختلاف مذهبی را در داخل افغانستان با وجود بیارد تا با واسطه از این اختلاف یک بار دیگر مردم افغانستان به جان همدیگر بیافتند. و چی منفعت میبرند اینها از
این کارشان از ایجاد اختلاف و شکاف در میان پیروان مذاهب در افغانستان؟ دو سه تا منفعت عاجل اینا خواهد بود. اول منفعتش است که مردم افغانستان به جان هم دیگر خواهد افتاد و به اتفاقی در داخل افغانستان بیشتر خواهد شد. بحث دیگر نظام و حاکمیتی که امروز ضعف‌های فراوان داره این ضعیف خواهد شد. بحث سوم اونا به اهداف و نقشه‌های خود در داخل از کشور خواهد رسید. اینا همه‌اش دنبال از این هدف هستند. ولی یک نکته را نباید از یاد دور داشت. همیشه ما با این شعار که دشمنان افغانستان با خاطر مذهب با خاطر اینا میخواهد در افغانستان ایجاد فتنه کنه و حکومت افغانستان نباید بار از دوش خود بندازه به زمین. حکومت افغانستان در قبال امنیت تک تک مردم افغانستان مسئولیت داره. چگونه ممکن هست در یک نقطه یک دو تا تروریست بتونه کار کلان انجام بده و غیر از این کارهای دیگه در افغانستان انجام شده تا هنوز حکومت افغانستان عملا پاسخ قانع بخش برای مردم نداده. امیدوار هستیم که از سلسله او حوادثی نبوده باشه که حکومت به فراموشی بسپاره و واقعیت ها را برای مردم افغانستان بیان نکنه. تنها به این بهانه ای که داعش یا گروه تکفیری کار کرده نباید حکومت افغانستان بار مسئولیت خود بر نداره و در مقابل مسئولیت خود انجام وظیفه نکنه. آقای دانش، گفته شد که کشورهای خاص در واقع در تلاش ایجاد تفرقه و نفاق در میان مذاهب در افغانستان هستند، میخواهند جنگ فرقه ها را در افغانستان دامن بزنند. این کشورها کدام ها هستند؟ آگاهی دارین در این باره؟ اطلاعات شما چی است؟ متاسفانه چیزی که ما برداشت داریم همچون حملات تازگی ندارد. ما چند پیش شاهد شهادت تعداد از هموطنان ما در ننگرهار بودیم که اینا را توسط بم ها انفجار دادن. همچون حادثه را ما در ارزگان بودیم، در نیمروز دیدیم، در تعداد از ولایت افغانستان. این جنایت تازی ترورستانه است که اهداف ملکی و افراد ملکی را هدف قرار میدهد. حال در عقب این ترورستان گفته آقای نیلی کشورهای قرار دارند. آقای نیلی نام نبردن از این کشورها. شما به عنوان سخنگوی وزارت داخله مسئولیت دارین به مردم وضاحت بیشتر در این باره بتین. کدام کشورها در واقع در تلاش ایجاد جنگ‌های فرقه‌ای در افغانستان و ایجاد اختلافات میان پیروان مذاهب در افغانستان هستند؟ متاسفانه در حال حاضر هر فعالیت تروریستی را که در افغانستان حتی در تعداد از کشورهای جهان ریشه یابی بکنه، ریشه‌اش برمیگرده به پاکستان. و چیزی که نشان میده هنوز هم مراکز آموزش، تمویل و تجهیز تروریست‌ها در خاک پاکستان است. ما هنوز هم پیش از وقت است که سریع حادثه بحث بکنیم که ریشه گپ در کجاست، اما بیشترین موضوعاتی را که ما تا امروز بررسی کردیم متاسفانه کار پاکستان و دستگاه استخباراتی پاکستان. شما گفتین در واقع در عقب این حمله هراس افغانان قرار دارند. کدام گروه های هراس افغان؟ طالبان، داعشیان، لشکر طیبه و یا نه گروه های دیگر؟ در این ساحه ما پیشتر اشاره کردیم که یک گروه تروریستی زیر نام طالبان فعالیت میکرد. پس این کار طالبان است؟ مشخص نیست که آیا این گروه بیعت خود به داعش اعلان کرده و یا ای که آنچه را که مستند است و کسایی که از این حادثه جان به سلامت بردین ابراز میکنن. اما چیزی را که ما داریم از دیروز به این طرف در اوجه وظیفه دادیم که همه جانبه قضیه را بررسی بکنن که ببینیم کار کدام گروه است و کدام گروه تروریستی. اما آقای دانش، به گفته آقای محسنی مقام‌های امنیتی ولسوالی طالع و برفک به ویژه فرمانده پلیس ولسوالی طالع و برفک متهم به همدستی و همسویی با طالبان در این ولسوالی است و هنوز هم این فرد در مقامش حضور دارد. چرا این مورد و این اتهامات به بررسی گرفته نمیشه تا از وقوع چنین رویدادها جلوگیری گردد؟ واضح است که در پهلوی از اینکه قضیه را بررسی میکنیم کوتاهی و کمکاری قماندان امنیه را نشان میده در این مورد که ساحه زیر پوشش چرا به شکل درست امنیت نکرده. طبعا اگر آنچه را که اتهاماتی هم که متوجه این شخص است اگر ثبوت شود که کوتاهی داره، غفلت وظیفوی داره و یا ای که آنچه را که جناب محسنی صاحب به او پرداختن که همکاری میکنه با دشمن، طبعا که جزای سنگین است که باید او را به او پاسخ بده. آقای دانش، به گفته معاون دوم ریاست اجرایی حمله بالای مدنچیان در ولسوالی طالع و برفک در واقع کار گروه های تکفیری است. گروه های تکفیری کدام گروه هستند؟ کدام گروه ها در واقع میخواهند پیروان مذاهب در افغانستان در تقابل قرار بدهند؟ بیننده ها وضاحت بیشتر از شما میخواهند. متاسفانه چیزی را که ما دیدیم گفتیم تنها اگر هدف از گروه داعش باشه، ما در ننگرهار و هموطنان ما که به شهادت رسیدن یکشون این پیرو مذهب نبودن، این اهل تشیع نبودن، برادرای ما بودن. تنها اینا در یک جای نیست که مشخص اهدافی را دنبال بکنن، هدفشان ایجاد وحشت، دهشت و فقط اینا میخواهند که حضورشان را نشان بدن. اگر ببینیم در تعداد از ولایت افغانستان اینا اهداف مختلف
هدف قرار دادین، باعث کشتار مردم شدین. خیلی ممنون. اگر گروه داعش باشه طبعا ما پیش از وقت است که بگوییم که در این ساحه فعالیت داره یا نداره. اگر داشته باشه وضاحت میتیم در مورد. سپاسگزارم. فراخبرم پس از وقفه کوتاه ببینید. آقای محسنی، به گفته آقای نیلی در واقع گروه‌های هراس افغان با حمایت کشورهای مشخص در صدد ایجاد تفرقه میان مذاهب در افغانستان هستند و حمله بالای معدنچیان در ولسوالی طلا و برفک در واقع نشانه ای از این تلاش است. در ولایت بغلان گروه‌های هراس افغان با حمایت کدام کشورها در واقع در تلاش ایجاد تفرقه و خشونت و ناامنی ها هستند؟ خب من فکر میکنم که او کشور مشخص معلوم است که سال هاست که ما شما از طریق رسانه ها عملا گفتیم که بیشتر پاکستان و اینا حمایت میکنن این گروه ها را و در قسمت قبلا در قسمت ولسوالی برکه که تعدادی از گروه هایی بود که گروه های تروریستی که مربوط شبکه به اصطلاح شبکه های مربوط به اسلامگراهای حزب اسلامی و تاجیک اینا مربوط میشد و تمام حمایتی که واقعا صورت میگیره طلا و برفک از لحاظ موقعیت جغرافیایی که ببینی با دانه غوری کاملا مرز است، فقط یک کود مابین از است. فعلا ولسوالی دانه غوری و دند غوری اینا کاملا در کنترل طالب است. اما دولت جدی گرفته این موارد، این نارسایی ها را در ولایت بغلان؟ خب نگرانی مردم ولایت بغلان هم به امی است که دولت این موضوعات تا هنوز جدی نگرفته. اما با گفته آقای دانش ولسوالی دالا و برفک در واقع زیر حاکمیت دولت افغانستان قرار دارند، نه طالبان. بیشتر در اونجا مردم همکار است با دولت در ولسوالی دالا و برفک، به خاطر از اینکه مردم خودشان نمیخواهند که ولسوالیشان در کنترل هراس افغانا و مثلا تروریستا بود. اما چگونه ممکن است 2 نفر میآید در ملای عام در روز روشن افراد تیرباران میکنند؟ باید این تحقیقات بیشتر شود، به خاطر از اینکه حقایق معلوم شود که این از آدرس گروه هراس افغان بوده یا اینکه اختلافات مابین خود معدنچیان. اما پیش بینی شما چگونه برداشت کردین از این حمله؟ در واقع در پس این حمله چه راز و رمز قرار دارد؟ خب من فکر میکنم واقعا مردمی که در اون محل بود ما قد از وعده تماس شدیم، اونا متعجب بودن و به خاطر از اینکه تا هنوز نتونستن تشخیص بکنن که اینا کیا بودن این کار کردن. اما این یک حمله هراس افغانانه بوده و یا نه از بحر رقابت‌های تجارتی، رقابت بر سر استخراج معدن صورت گرفته؟ خب تحقیقات بیشتر میخوایم که باید تحقیق شود، این دقیق باید بررسی شود و نتیجه از این به مردم افغانستان باید گفته شود. شما گفتین در ولایت بغلان اختلاف بر سر استخراج معدن وجود داره، چگونه یک اختلافه و میان کیها؟ خب یکی از گمانهای ما همی است که شاید چنین چیزی هم باشه، باید این بیشتر تحقیقات شود. بله. آقای نیلی، حالا چی باید شود به خاطر جلوگیری از ایجاد تفرقه و کشمکش و شکاف میان پیروان مذاهب در افغانستان تا مردم افغانستان و دولت افغانستان بتوانند مانع رسیدن هراس افغانان و گروه های دیگر به هدفشان در افغانستان شوند؟ چند نقطه را بسیار مختصرا چون وقت نیست اشاره میکنم فقط فصل شه. اول حکومت باید بیشتر مسئولیت های خود را انجام بده. تنها به اینی که داعش است و گروه تکفیری است مسئولیت حکومت ادا نمیشه، باید بیشتر در قبال امنیت مردم خود بیشتر فعال شود. خب تا حالا ثابت ساخته نشده که آیا این کار گروه داعش است، کار طالبان است، کار گروه های تکفیری است؟ بله این هم گپ درست است. چرا تا حالا در ابهام مانده این موضوع؟ خب حادثه جدید اتفاق افتاده. امروز ما در پارلمان پیشنهاد کردیم که یک هیئتی که از وارثین شهدان بوده باشه، حکومت هم خانه ملت هم بوده باشه، واقعیت ها را تحقیق کنه، به دست بیاره که چی هست، حکومت ضعفش در کجا بوده، اینایی که کار انجام داده از کجا بوده، از کجا میخورده، چگونه بوده. این بحث دوم که در این مورد باید تحقیق عمیق شود و واقعیت ها برای مردم افغانستان در میان گذاشته شود. بحث سوم، بعد از تحقیق بازم حکومت باید مسئولیت خود انجام بده. کسایی که در از این قضیه تقصیرکاره، چی قماندانیش بوده باشه، چی حکومت محلی بوده باشه، چی جانب دیگه بوده باشه، باید در رسیدگی صورت بگیره و اونا مورد مجازات قرار بگیره، چیزی که تا هنوز متاسفانه در افغانستان مرسوم مروج نبوده. امیدوار هستیم که حکومت مسئولیت خود انجام بده، هرچی عاجل یه حادثه را مهم ببینه. اگر به این حادثه به تفاوت بگذره، من فکر میکنم زمینه اختلافات
عمیق و اختلافاتی که دشمنان میخواد در افغانستان بیشتر خواهد شد. امیدوار هستم که همه چیز به حکومت برمیگرده، حکومت مسئولیت خود به شکل صحیح انجام بده. آقای نیلی، با توجه به پیشینه وقوع چنین حملات و مناسبات مردم در ولایت بغلان و اختلاف‌ها به گفته آقای محسنی در ولایت بغلان بر سر استخراج معدن، شما چی برداشت دارین؟ نفس این حمله چی را میرسانه؟ این حمله چگونه صورت گرفته و در واقع هدف اصلی این حمله چی است؟ من به این باور هستم که فکر نکنم با واسه اختلاف بر سر معدن اینقدر انسانای بیرحم بوده باشه. دی مسافر خسته و ذلیلی که سال ماها کار کرده میخواسته با دل خوش با بدن خسته طرف خانه خود بره، بیا 16 17 نفر مورد هدف قرار بده، 8 نفر زیر تیرباران کنه، چند نفر زیر زخمی کنه. خیلی باور ندارم. به هر حال باید این موضوع ریشه‌یابی شه، با بعد از ریشه‌یابی قضاوتی صورت بگیره. من فکر میکنم که من به این باور هستم که هر کسی در سر هم انسانیت از زیر سوال هست، هم کسایی هست که فکر میکنم به خاطر اهداف بسیار پست از جای این قضیه آب خورده و این موضوع باید به دقت ارزیابی شه. بعد از ارزیابی و دقت ما فکر میکنم جای عزیز که اظهار نظر صورت بگیره. آقای دانش، وجود طالبان در ولسوالی های دهنه غوری و طالع و برفک میرسانه چون این حملات در واقع بیرون از حاکمیت دولت افغانستان صورت میگیره. آقای محسنی از شما پرسیدن چرا از کنار مشکل و ناامنی ها در ولایت بغلان شما اینقدر با بی‌تفاوتی میگذارین؟ ما بی‌تفاوت نیستیم. خب اگر بی‌تفاوتی صورت نگرفته چرا ولسوالی دهنه غوری از حاکمیت طالبان بیرون ساخته نمیشه؟ ما در مقابل تکتیک شهروندا خود مسئول میدانیم. خب در هر جایی هر حادثه‌ای که صورت میگیره انجام نمیشود. متاسفانه آقای محسنی ولسوالی دهنه غوری، ولسوالی طالع و برفک بیرون از حاکمیت دولت افغانستان است. متاسفانه امسال باید فراموش نکنیم که ما در بیشترین ولایت افغانستان مصروف بودیم و دشمن برنامه داشت که تعداد از ولایت افغانستان به شمول بغلان باید در اختیار میگیره. کندوز سقوط میداد و تعدادی از ولایات در جنوب و شرق افغانستان. یک سلسله مشکلات در دهنه غوری و در دهند شهاب‌الدین وجود داشت و ما انکار نمی‌کنیم، اما برنامه ای از پلان می است که در مرحله دوم عملیات شفقی ساحه پاکسازی شود. ما این مشکلات هم میپذیریم و هنوز هم کوتاهی و کمبودی وجود داره که باید از او ما سرسری تیر نشیم. خیلی سپاس. آقای محسنی، حرف اخیر از شما میشنویم. چی باید شود برای جلوگیری از وقوع این گونه رویدادها در ولایت بغلان و بخش‌های دیگر از کشور؟ خب ما فکر میکنم که حکومت به هر حالتش یک جنایت است و جنایتکارا را باید آخرین تلاش را بکنه و مردم طالع و برفک هم در قسمت همکاری میکنن، اینا را بگیرن و به پنجه قانون باید بسپارن. خب حالا با گفته آقای دانش حکومت مسئولیت خود ادا کرده، در راستای تامین امنیت مردم میکوشد، تلاش دارد. فکر میکنین این تلاش ها قناعت بخش است، کافی است؟ ما فکر میکنم که تلاش ها واقعا تا هنوز برای مردم ولایت بغلان که انتظار از این دارن که حکومت یک حرکت نسبی بکنه و مردم خودشان همکار است، میتونن با یک حرکت بسیار خرد و کوچک دوباره ما ولسوالی دهنه غوری و ساحات دند غوری و یارا پس دوباره به دست بیاریم که متاسفانه حکومت تا هنوز در این قسمت کدام پلان اساسی نگرفت. خیلی ممنون از حضورتان در برنامه و سپاس از شما بیننده ها. خبر کوتاه را در اخیر ببینید. ظاهر ترسناک مجسمه های مومی رؤسای جمهور امریکا و همسرانشان در موزیم گتسبرگ پنسیلوانیا دردسرساز شد. به نقل از دیلی میل، مسئولان این موزیم در ایالت پنسیلوانیای امریکا به دلیل کاهش مداوم تعداد بازدید کنندگان مجبور به تعطیلی بخشی از مجسمه های مومی رؤسای جمهور امریکا و همسرانشان شدند. این مجسمه های مومی در ابعاد واقعی و برگرفته از چهره های تمامی رؤسای جمهور امریکا ساخته شده بودند، اما به قدر از واقعیت دور بودند و حتی در برخی موارد ظاهر وحشتناکی داشتند که بازدید کنندگان موزیم را فراری دادند. مسئولان موزیم تصمیم گرفتند تا مجسمه ها را به حراج بگذارند و به دلیل آنکه مشتری خاص برای آن وجود نداشت، تعداد عکس و یادبود قدیمی را نیز در کنار مجسمه های مومی قرار دادند تا شاید به این ترتیب قادر به فروش آنها باشند.